چرا داروهاتو نمیخوری؟ بدین به من. میخوام ببینم کی نمیخوره. بیا آفرین، زود بخور. صبا آفرین بهت. من این همه وقت دارم میگم حرفمو گوش نمیدی. بعد به خاطر حرف شوهرت تو 1 ثانیه قرصتو خوردی؟ شاهرخ اگه تو اینجا باشی غذاشو هم میخوره. تو خودت بهش بده باشه. من برم غذاتو بیارم عزیزم. زویا رفت. خوب شد. وقتی پیش تو بود اصلا خوشم نمی اومد. دلم میخواد بره یه جای دور غیبش بزنه. دیگه رفته. برای چی از رفتنش اینقدر ناراحتی؟ خیلی دوستش داری نه؟ از منم بیشتر. باشه دیگه، بگیر بخواب. اینقدر فکر نکن، حالت بد میشه. شاهرخ بشین. منم نمیتونم ببینم اینقدر ناراحتی. من خوبم. نمیخواد نگران باشی. دیگه بگیر بخواب. آفرین. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया ते कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा